مامان سلام. زهر ما رو سلام، درد قافله و سلام. تکه پار بشید داغ سرجه گیرم بیا. چیکار کردم مامان؟ 100 با قبل عیدی بهت گفتم برو طلا بخر گرون میشه. الان شده گرون 9 میلیون. مامان خب پول نداشتم، من چی طلا بخرم؟ بزا بابا میفروختی. خب بدبخت تا بزره باشون سریعا پیرمرد بدبخت. بزاشون بفروشیم بعد بیکار بشه. خب طلا هم شاید اومد پایین بعد سکته کنه ببینه بهتره. ماشین تو بفروش. ماشین مامان 10 تا قسطش مونده. یه فکری ماشین چجوری من خریدمش؟ خب برو بدش پس بقیه پول تو بگی طلا بخر. مامان نمیدن، سود روش میکشن. طوره نیست طلا بخری پول دار تو میشه. کجا اینو بهت میگن؟ تو این نستا. تو این نستا کجا این قسم؟ بنده خدا کلان تزیه تعلیم میکنه گفت طلا تو 15 میلیون هم میرسی گرون. مامان الان همه میفهمن گرون میشه. بعد برو پولدار رو پول داشته باشن بخرن. خوب وقتی ما پول داریش تو طلا بخره. الان وقتی پول نیست چجوری من کفت از مو نداره میتونی بکنی. آش تو سرت کنه که هیچی نداری کسافت و زمون برا ما بودی. برو گم شو نمینوت. نکن بچه هم مردم اونو که ما داریم. حالا روشن کن بریم. قصه دنیای نخون. قصه مال دنیای نخون.